قاسم نه سید احمد وقتی میچسبه من 2 ساعت برای چسبه دفتم. یکی از اینا وای بس کن قیمتش 99 16 این 200 تومن نه نه یه دونه سیزنی مون بخواد توی فر عرضه مستقیم از داخلی عرضه مستقیم از کارخونه بدون مواد نگه دارنده عرضه مستقیم از کارخانه کشید این خانم خب دیگه خودتون دقت نمی‌کنید دیگه نمیدونم من شما چرا کاری شما باشه که این خانم بده این خانم چشم اینجا باید تو صف من بیرم Ay lazım verdin onu. سفارش بیادیم بس. این چیه؟ این فیسالیس میوه بهشتیه مولده هم خوشمزه است جواب لقمه غذاهای سنتی ترکمن، برک، پیده، پیتزا محلی ترکمن. جواب لقمه 80 60 اینا برک سیب تنوری سرخ شده. مشابه زردم بزنم
آقا کباب ترکی تو سه تا اومدنی شرمنده به شما چی؟ نوشته خطای ارتباط یه بار با این بکشم من برات چند تا بود؟ رمزتون؟ 33 چی بوده؟ چقدر طول میکشه؟ 5 دقیقه 3 دقیقه آقا بسن